الله متعال میگه که اینمی پیسه که تو داری اینمی رو تو حق نداری در بانک سودی نگاه کنی. یگانه که میگه وی پیسه از من یک 10 لک روپیه داشتم، همین 10 لک روپیه رو بردم در بانک سودی دادم. چی نقص کردم؟ برش میگه که نمی 10 لک روپیه تر رئیس از بانک چی میکنه؟ نشته میکنه که شیخ فلانی که بسیار خوب آدم است، پیسه خود در بانک من مانده، میای یک نفر تجار شراب 5 لک چه برازو میده، اون میره یک فابریکه شراب جور میکنه. از کدام پیسه؟ از پیسه تو شیخ صاحبه که فایده هم نمیگیری، پیسه تا پیش کی دادی؟ برای بانک سودی پیسه تمام. و سودخور کس کت کی در جنگ است؟ کت الله. تو برای یک کس پیسه تا امانت میگذاری که او کت کی در جنگ است؟ کت الله. اینالی پیسه تا 5 سال پیش از اون ماند، از او چی استفاده میکنه؟ اختطاف چی آمد برش میده؟ سیست نه؟ فابریکه زنا آمد، زناکار آمد از پیشش گرفت برای شرکت زناکاری برش میده، برای شراب خور میده نمیده. اینا اگر کسی نظام مالی اسلام قبول بکنه مسلمان است و هر کس بگه من این نظام قبول ندارم، اسلام به پیسه چی و به جیب من چی؟ اسلام به عایدات من چی؟ اسلام به بانک چی؟ اسلام به مصارف من چی؟ دل مرچی که مصرف نه، هرچی مصرف نه. حتی علما وقتی که میگه نسوار حرام است، میگه چرا؟ میگه به خاطر از اینکه در اقتصاد اسلامی الله برای نسوار پیسه تعیین نکرده. صحیح؟ ولو که 10 روپیه باشه، ولو که 5 روپیه باشه. در اسلام فمن یعمل مثقال ذره خیر یره و من یعمل مثقال ذره شر یره. تو 1 روپیه مصرف کردی، 1 روپیه یک دونه سیگرت خریدی، اینم 1 روپیه در حرام تو مبتلا شدی. چرا در اسلام برای سیگرت پیسه هست، برای چرس پیسه هست. اینا چرسی پیسه خود حرام مصرف میکنن، سیگرتی پیسه خود حرام مصرف میکنن، لدوباز پیسه خود حرام مصرف میکنن، قمارباز پیسه خود حرام مصرف میکنن، کسی که بر رقص کست ساز میخره پیسه خود حرام مصرف میکنن، کسی که کلیپ های موسیقی میره اونجا بچه کاشیشتا میگه یک 20 روپیه را خواندن فرتو در چپ ما این 20 روپیه خدا در بانک شیطان روان کرد. فهمیدی؟ پول انسان یا در رحمان بانک ذخیره میشه یا در شیطان بانک. اونجا باز در روز قیامت باز میبینیم که زیاد پیسه در راه شیطان مصرف شده یا در راه رحمان. فهمیدی؟ یعنی بسیار مصرفک های خود ما شما حساب نمیگیریم. اگر یک نفر مثلا روز 10 روپیه نسوار میکشه، پان آل باز لوکس جورش کرده، من خود نسوار نمیزنم، من پان میزنم. مثل یک نفر بگه من گوشت خر نمیخورم، گوشت کتا خر میخورم. خون چی خرزه؟ دانتونه مو چتل شد و پیسی دمون رای غلط رفت و در شیطان بانک سیف شد. دیگه تو میفهمینه. پس این از نظام مالی اسلام. اگر کسی از نظام مالی اسلام سرکشی میکنه، میگه اسلام با پیسه چی و با مال چی و با جیب چی و با عایدات چی و با مصارف چی و نگهداشت چی، اینمی از دایره اسلام، این کافر مالی میگن.